الان بعد از ظهر اومدیم آلبالو بچینیم. آلبالوها رو هم بیدم میچینیم برای اینکه میخواییم هم خشکش کنیم، هم میشه مربا درست کرد، هم میشه باش لواشک درست کرد، هم مارمالاد، هم میشه ترشی آلبالو انداخت توی سفره کنار غذاها نوش جان کرد. جای شما هم خالی. اینا گوجه سبزه، اونایشو که بچه ها میخورن یا دوست آشنایان میان میخورن یا همسایه ها که جای خود داره. بقیهش که اضافه است ما میچینیم، میبریم قشنگ میشوریم، دنباشو میکنیم، بعد میریزیم توی دیگ یا قابلمه، زیرش روشن میکنیم، میپزه، بعد با سبد صافش میکنیم. بعد که صاف شد توی ظرف میریزیم، میذاریم آفتاب تا خشک بشه و یه لواشک خوشمزه به دست میاد. البته به بعضیاش هم نمک میزنیم برای بچه ها با نمک، برای اونایی هم که فشار خون اینا دارن بی نمک. اینا گوجه قرمزه، اینا گوجه سبزه، اینا گیلاسه، اینا هم آلبالوه. یه کمی هم نمک میریزیم توی لواشکمون. آب نمیریزیم چون اینا خودش آب داره، آب میندازه برای اینکه زودتر هم خشک بشه. هرچی کم آب باشه بهتره. بعد که پخت دیگه صافش میکنیم و تو سینی و آفتاب. یه مرحله از صاف کردنه که باید اینو له کنه. صافش میکنیم، له میکنه، مواد خوبش از مایه میره پایین، زایداتش بالا میمونه. این سیاهی ها آلبالوه، پوست آلبالو. سبدم درشت بود، پوست آلبالو باید خارج شد ازش. بمانم یه دون دیگه قرمز بزنم بغل اون بزن پس بقیه‌اش نارنجی بچین.
این اتاق بود که مخصوص وسایل مادرم بود که بهش گفتن صندوق خانه. اینا همه اتاقهای چند دری، 4 دری و 5 دری بود. بهش میگفتن که اتاق 5 دری و 4 دری اینا که میرفت اون آخر توش مهمان پذیرایی میکردن. اینا بهش گفتن کلون. این در داشت، این از بیرون بسته میشد و باز میشد. خوردنی هم هست. این روغنه. روغن داغه دیگه.